بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به گزارش ویژه امروز ما خوش آمدین. ما از شما تشکر میکنم به خاطر از اینکه گزارش‌هایی که ما از هرات باستان تهیه کردیم به خاطر مهاجرین ما تماشا کردین و یک به یک نظریات خودم با ما شریک ساختیم. ما هنوز هم هرات هستیم و اینمی لازم به ناحیه 12 شهر هرات هستیم. موضوع مهاجرین بدون شک همه ما شما را ناراحت ساخته. بعد از اینکه مهاجرین ما هر روز از بندر اسلام قلعه و از بندر میلک در ولایت نیمروز البته میاین به وطن به جاهای مختلف انتقال داده میشن، اما در اینی بخش هرات مهاجرین را که انتقال میتن البته نهادهای خیریه در پهلوی نهادهای خیریه دیگه بنیاد خیریه بیات همچنان بحثایی را در اختیار مهاجرین ما قرار داد که یک تعدادش به جای دیگه انتقال دادن و یک تعدادش آوردن به داخل شهر. اینمی منطقه به نام تانگ مولوی مشهور است و اینجا یک پارک است به نام پارک مولانا عبدالرحمن جامی. تعداد زیادی از مهاجرین ما را در این قسمت آوردن انتقال دادن و در همین پارک خیمگک هایی است در اینجا که فیصدی بیشتر هم خانواده تشکیل میده که در اینجا آمدن. ما هم به خاطر از اینکه بتانیم حداقل صدای مهاجرین ما باشیم، ای که چه کمک‌های صورت گرفته، ای که چه کمک‌های صورت میگیره در آینده میخوایم اونا را هم برای شما به تصویر بکشم. در پهلویش اما رقمی که بنیاد خیریه بیات در بندر اسلام قلعه در مرز ایران افغانستان در هرات و در ولایت نیمروز در بندر میلک کمک‌های داشتن هم در قسمت بس‌ها به خاطر انتقال مهاجرین، در قسمت مواد غذایی و امروز در این قسمت هرات هم تصمیم دارن که کمک‌هایی را داشته باشن به خاطر مهاجرین ما. ای که وضعیت مهاجرین ما در اینجا چگونه است یکی و دوم گپی که چه کمک‌های بنیاد خیریه بیات داره او را همچنان با معاون صاحب بنیاد خیریه بیات همچنان مصاحبه می داشته باشیم که اونا هم بگن چه کمک‌های صورت گرفته. بیاییم که یک جای با هم بریم. کی لط کرد؟ کی لط میکنه دیگه؟ مسلمان رو میزنه. خوب بد خواهر جا داره ولی خوبش کم است. خدا نامزادم کردیم آمدیم که پره کنیم، پره هم نشد. این میال کلیگ هم میبینه. چیکار کنیم؟ خشنده کنیم، مجبور هستیم. ما را دزبند زده، امرای بچیم فامیلم زوف کرده، مرد کلانتری آورده. روزی که میرسیم به مرز از شهرداری ایران به این برموشیم انگار بهش رسیده. به خدا. خب تشکر از اینکه بیننده گزارش ما هستین. در پهلوی ما آقای صاحب اسماعیل معاون بنیاد خیریه بیات هستند و امروز اینا هم به داخل شهر هرات آمدن به همی پارک مولانا عبدالرحمن جامی و ای که چه کمکایی را در این قسمت برای مهاجرین ما در نظر گرفتن خودشان میگن. بسم الله الرحمن الرحیم. من در جریان هستین که ما قبلا در جناب دکتر صاحب احسان بیات از اسلام قلعه شروع کرد انتقالات مهاجرین به کابل، مواد غذایی، چای، برمایی و بعدش به ما ادایه دادیم رفتیم نیمروز هم بسا گرفتیم که تعداد از این مهاجرین ما به کابل انتقال بده. بعد امروز آمدیم به ولایت هرات از کمپ مولانا. اینجا مهاجرینی که از هرات از ایران آمده در اینجا می باشه، ما اینا رو انتقال میدیم تا کابل برایشان مواد غذایی، آب و شامل هم تیار کردیم که ان شاء الله در مسیر راه
خوب باشه. بسیار زیاد تشکر. اگر گپ دیگه هم باقی مانده که امرا فقط خواستیم بدونم دکتر صاحب باید بر ما وظیفه سپرد کنیم که قرار این کمک‌های ما ادامه داره. ادامه داره دیگه. ادامه داره. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشید. بسیار خب ما به داخل یکی از بحث ها هستم که از طرف بنیاد خیریه بیات به خاطر انتقال همین مهاجرین ما گرفته شده که اینا را به خیر ببره کابل. بسیار زیاد خوش آمدین. سلامت باشین. سلامت بخیر باشین. دستایتون هم بلند کنین که مطلب جمع شود. خب امروز کی گپ بزنم؟ امروز اینمی گپ بزنم صحیح است؟ فرق نمیکنه. خوش آمدید تام. زنده باشی. سلام. قربان سرت. جور هستی؟ سلام، خوب هستی؟ بخیر هستی؟ خوب هستین؟ صحت خوب است؟ بخیر هستین؟ نامک چیز؟ حبیب الله از مزار شریف. حبیب الله جان از مزار شریف. بله. خب از کجا آمدی لالا؟ از تهران آمدیم حافظ جان. از تهران؟ بله. چقدر وقت تهران بودی؟ 1.5 سال. 1.5 سال؟ بله. 1.5 سال. تو نفر بود که با ما گفت من تا 41 سال هست. بله هستم. 1.5 سال چه رقم گذشت؟ خاطر خوشی نداشتم حافظ جان. واقعا هیچ. 1.5 هیچ. سال چی کار میکردی در ایران؟ از ما کار ساختمانی برنا بودیم، دیوالچینی و پلاسترکاری. خوب بلد هستی دیگه. تایید ان شاء الله. حالا اگه کار در وطن کنی یا پیدا نمیشه؟ پیدا شود دیگه ان شاء الله دیگه تصمیم ندارم که برگردیم ایران. ان شاء الله وطن خودم رو آباد میکنیم، میسازیم. بشکه. اینجا یاد داشتی یا اونجا یاد گرفتی؟ از اینم یاد داشتم، اونجا بیشتر یاد گرفتیم. خب حالا بیایم سر یک گپ دیگه. امی رویه و برخورد اینا چطور بود توجا؟ چون بر هر کس هر رقم میگه. ایرانی ها خوب بعد خواهر جا داره ولی خوبش کم است. خوبش کم است. بله. مای چند میدادن پیسه؟ تقریبا 24-25 میلیون بود. 24-25 میلیونش به پیسه خودمون چقدر میشه؟ 16-17 هزار بیشتر نمیشه. در یک ماه. بله. امی باز ماشت سر وقت میدادن یا باز کسا میگن نمیدادن پیسه؟ نه اخلاق مرا گفت رفت سر مدرسه ما پول روان میکنم. الان من پول ندارم که بخوام برم تا ولایتم. خدا خیر بده خیارا ما را میرسون تا ولایت. پول ما را ندادن. گفت که سر مدرسه ما پول تا بعد میفرستم. طالب پول ما را ندادن. نامرداره. خب سعی کنین یک چیز را که من میبینم افغانای ما چقدر با غیرت هستن، با وصف ازی که مشکلات زیاد دیدن، درد و رنج دیدن، اما با آن هم میخندن. مرا بسیار قوت قلب میبخشه. چون اینجا آدم اومده ایسی بسیار خوبی پیدا میکنی، وطندار میبینی، خیارا رو میبینی، همه رو میبینی، واقعا جای خوشحالی است. قربان سر. خوش هستی؟ بسیار زیاد خوش هستیم. بسیار زیاد. دیگه نخواد بودی؟ نه دیگه بر نمیگرده ان شاء الله. بس است. خاک در سر این ماجرا. بله. این از دل درد ما واقعیت بس که من شنیده میگم. واقعیت است. قربان سرت. سلامت باشید. مقصدی محترم مفت رایگان است، هم تو بیشی راز دمی کابل پایان کنید. ان شاء الله. صحیح است. خیر به تخیرات. قربان سرت. سلامت باشید. با عزت باشید. تشکر حافظ خدا جان. کمتون نکنه. طرف سکایتون بلند کنین، اما تو لبخند زده برین دیگه طرف خانه. خدا کمتون نکنه. جان زنده باد. زنده باد بنیادی. بخیر باشید. خب تشکر از اینکه بیننده گزارش ما هستین. در کنار ما رحمانی صاحب قرار دارم. از اینکه ما با رحمانی صاحب معرفت ندارم، چقدر خوب است که خودشان خود معرفی بکنن. یکی از مسئولین است در این کمپ مهاجرین ما که از ایران به گونه اجباری اخراج شدن، در اینجا هستن و ای که چند تا سوال بسیار زیاد مهم دارم، من از اینا میپرسم. مهربانی رحمانی صاحب. سلام عرض ادب خدمت شما. نثار احمد رحمانی هستم، عضو کمیته انتقال عودت کنندگان ولایت هرات و مدیر عمومی سرویس ریاست امور مهاجرین و عودت کنندگان. بسیار زیاد تشکر از اینکه وقت دادین. ما میفهمم که مسئولیت‌های شما در اینجا زیاد است. من تشکری میکنم از شما و سایر کسایی که در قسمت کمک به مهاجرین ما و تدابیر لازم نهایت کوشش کردن. رحمانی صاحب، چه مدت میشه که در امی پارک مولانا عبدالرحمن جامی مهاجرین ما انتقال داده شدن و از چند بندر به اینجا؟ به مدت
یک هفته در روز یک هفته میشه که مهاجرینی که از دیگه ولایات هستند به این پارک مولانا عبدالرحمن جامی انتقال پیدا میکنن. اون مهاجرین انتقال پیدا میکنن که از مرز اسلام قلعه توسط نهادهای خیریه تا به هرات انتقال داده میشه و از دیگه ولایات که هستن به این پارک انتقال داده میشه و این پارک تحت تاثیر و تحت نظارت یک کمیته 6 نفری که از 6 ارگان مختلف تشکیل شده قرار داره که این پارک با تمام امکانات چی بخش صحی باشه چی بخش غذایی باشه بخش واش و افزایش هم امکانات از تکمیل شده و مهاجرینی که از مرز اسلام قلعه از دیگه ولایات هستند بجز از هرات که مهاجرین هرات اینجا انتقال پیدا نمیکنه مهاجرینی که از دیگه ولایات هستند به اینجا انتقال پیدا میکنه در مدت 24 ساعت هر قدر مهاجرینی که باشد انتقال پیدا میکنه به ولایات اصلیشان توسط نهادهای خیریه توسط امارت اسلامی توسط نهادهای خصوصی اینا انتقال داده میشه ولایات اصلی. بسیار زیاد تشکر. در حدود همین یک هفته به چه تعداد مهاجرین در اینجا انتقال پیدا کردند ای کم؟ به صورت دقیق گفته نمیتونیم و به صورت تقریبی گفته میتونیم که در یک شبانده روز اگر احتمال داره که 1700 فامیل یا 1700 نفر در بخش فامیلی و حدوداً 1000 یا 500 نفر در بخش مجردی در یک شبانه روز انتقال پیدا میکنه. با مدت 24 ساعت کوشش میکنه تمامی کسایی که هست با همه امکاناتی که بزنا مهیا کردین اینا رو انتقال بدیم به ولایت اصلیشون. بسیار زیاد تشکر. خیر ببینن یعنی که مردم ما در اینجا از امکاناتی که هست استفاده میکنن و نهایت راضی هم باشند اینجا. دقیقاً تمام مهاجرینی که اینجا انتقال پیدا میکنن در بخش صحی تمام دکتر سیبا از نهادهای خیریه و از نهادهای خصوصی امارت اسلامی اینا خیلی راضی هستند چون که تمام امکانات به اذن مهیا شده. اگر در بخش آب بوده تمام امکانات اگر به طور مثال میگم که یک تانکر آب ضرورت بوده ما 2 تانکر 3 تانکر آب از اینا مهیا کردن که اینا هیچ وقت کمبود او چیز نداشته. تشکر. از آمار که شما ارائه کردین تا به حال چقدر مهاجرین ما انتقال پیدا کردن از اینجا یا به طرف خانه و کاشانهشان رسانده شدن؟ به صورت دقیق اولا گفتم که گفتن نمیتونم اما تمام مهاجرینی که اینجا انتقال پیدا میکنه به پارک مولانا جامی از دیگه ولایت هستن کوشش میکنن که به مدت 24 ساعت تمام مهاجرین انتقال پیدا کنن مگر بعضی مهاجرینی که هستن باراز نمانده منتظر بار هستن به مدت 1 ساعت 2 ساعت یا 3 ساعت میمانن میگن که ما همین بار ما بیایه موتر آماده و امیده به خدمت از ما کنار انتقال بدن. یعنی در شبانده روز که اگر 1700 فامیل یا نفر میایه به پارک امو 1700 فامیل انتقال داده میشه. بسیار تشکر. اگر سوال از ما باقی مانده اونا میشه که خود شما بگوین اگر گپ باقی مانده مهربانی. گپ خاص باقی نمانده. بسیار تشکر. بخیر باشید. بسیار زیاد تشکر. سلام باشید. بخیر باشید. صحت شما خوب است؟ بخیر هستی؟ جانک جور است؟ بخیر هستی؟ قربان سرت. نام چی است؟ سید اصغر. سید اصغر. بسیار مانده و زله معلوم میشی. چی کار کنیم دیگه است؟ رد خوردیم. لط خوردی؟ لط هم خوردیم. ردی مرزم کرد. کی لط کرد؟ کی لط میکنه دیگه؟ مسلمان میزنه. یعنی میشه که با زل آدم پر میشه. چیکار کنیم؟ اما چی کنی یگان وقت در زندگی میگیم آمده را رد نیست. 50,000 افغانی پیدا کردیم ویزا کردیم رفتیم ایران کار نیست دیگه. رفتیم اونجا افغانی گفتی سه پیش میکرد میزد افغانی گفتی سه پیش میکرد میزد او نمیته مسلمانی نان قایت است. چیکار کنیم؟ چند سال بود ایران؟ اینم 1 سال بود. 1 سال بود. قرض کردی؟ کار کردی که پیدا کردی؟ ما 50,000 پر قرض کردیم. او 50,000 پم رفت. 20,000 ش پیدا نتونستم. حالی هم دست خالی آمد. او قرضم مانده. مکتب تمام کرده بودی؟ مکتبم خدا جای نرسوندیم. خدا نامزادم کردیم اومدیم که پره کنیم پرم نشد. این میال کلیگم میبینه. چیکار کنیم خنده کنیم مجبور هستیم.
من میفهم آفرین غیرت شامتت. ما شما جوان هستیم، گاه وقت آدم از همین درد زیاد هم میخنده. دیگه مجبور هستیم. مهاجرت درد داره، رنج داره، بی‌حوصلگی داره، سرگردانی داره. اما از یک چیزی که من زیاد مثلا ناراحت میشم که از یک طرف شرایط روزگار، بعض فشارها، از یک طرف بعض کسا آدم تشویق میکنه که مثلا برو اینجا یا اونجا. حالا مثلا خودت کی گفت برو ایران؟ ما خودم کسی نگفت، خودم رفتم. چی باعث شد؟ نامزاد کردم، از اینجا گفتم بریم پیسه عروسی رو پره کنیم بیایم عروسی کنیم. اونجا رفتیم هیچی هم نشد. حالی هم وقت تانه نمیگیرم، همه میگم در پا کار کنید دمیجا کار کنید. همیجا بیمینت است، با خدا قسم هیچ کس مینت نمیته. یک دیگه خدا دلسوز است، دوست داره او شار نره. با خدا قسم در اتاق ما اگه ایرانی بود صاحبکاریم نان می آورد، نان از پیش ما پوت میکرد، برای من نان نمیداد. اینه میشنوم میبینم نمیداد. نانبایی میرفتم نان نمیداد. مسلمان به مسلمان رواداری. میگفت کارت نداری، میگفت مینا کارتیم. یعنی کارتش است که میدیم نان میگیریم، نمیداد بریم ما. تا این اندازه. اگر نه که ما شما باز در ملک ما یا در یک جای دیگه باشیم ببینیم که یک آدم به یک چیز ضرورت داره، اگر 100% نکنیم 10% خبرش میکنیم که از گشنگی کدام مشکل. داده اینی میشار به من نوکریش میکنه. یعنی ما امی اگه وطنیم دمو شعار برا خوبیش کنه من نوکریش میکنه. من میگم مرد نیستی نوکری مرد باش. شکت است. ما شما از لحاظ عاطفه بسیار گفته یگان تا زور هستیم، بالا هستیم. خیلی بالاست. همیشه دست خیر داشتیم. همیشه دست خیر داریم. درست است که پول نداریم، سرمایه نداریم، ولی دل کلان داریم. عزت خو میکنیم. عزت میکنیم. هر کسی که در ملک ما شما آمده، ما شما غیرت کردیم، اومد کردیم، بر از او یک کار کردیم. مهمان نوازی نکرد، ما مهمان به هیچ نماندیم. حالی هم که خیر است که نکرد، خانهشان آباد. از این بود که آمد ما در خدمت. بله. خوش آمدی. قربان غیرت. با عزت باشی. بخیر هستی؟ جانک جور است؟ بخیر هستی؟ خیرتیست انشالله. السلام علیکم کاکای گل. چی حال داری؟ بخیر است؟ تازه رسیدی؟ دو روز میشه رسیده. 2 روز میشه رسیدی؟ بله. در کدام شهر بودی؟ تهران بودم. تهران؟ بله. چند سال بودی تهران؟ همین 4 سال بودم. 4 سال. بله. یک سره دیگه هم تو کار میکردی؟ والا کار نکنی گوش نمیمانی، مجبور هستی کار کنی، ملک بیگانه است. اینجا خوی خیر و سخاوتی هم است. اونجا اصلا روی خدا وستو میگیرد، میگه باش کی پرسان نکنه. دیگه بسیار به یک بیرحمی، بسیار به یک ناجوانی پیش روی فامیلم ما را دزبند زده. امرای بچیم فامیلم زوف کرده، مرا کلانتری آورده. بسیار به یک بیرحمی اصلا گفتن نمیشه. اینی شب دوام است، آمدیم آلیسم ماره خانه ما داشتم، رفتم به صرافی که 1-2 میلیون حواله کنه تا کابل برم، در پنه دارم. ولی وایسا پیش گل بود، پس از صرافی پیاده این نمیال رسیدم. گفتم سپورت به خدا نشد. کابل میری؟ بنیاد خیریه برات اونجا موتر است؟ است. رایگان خداوند حمایت ما را پایدار مستحکم همیشه پایدار داشته باشه. خیلی خوش هستم. نان او داده، شب داده. یعنی تمام امکانات در کمپ است، همه چیز بوده. به خانوادهت به خودت هیچ کمی نبوده. خانواده‌ام هوجمان. او تو خودت تنها آمدی؟ برگه خروجی تاریخ مای 4-25 برگه خروجی نشانش دادم که ما وسایل رایی کردیم، منتظر پول پیش هستم. 225 میلیون ما بده ما برم. پیسه کارت ندادن؟ نداد. سب خانه رب کلانتری را چی کرد کی از ما پول به زور میگیره. رئیس کلانتری آمد ما را ولچک زد، فامیلم مزوف کرد، ما آمدیم. تو را آورد خلاص. او دیگه اونجا مانده و هم گفت انتقال میتن یعنی؟ دیگه اونا همین پول پیش بگیره میایه. پیسه کارت هم نداد؟ پیسه کارم نداد. خدا خواست. بشک. خداوند خدا مسپاره. خوش آمدی بازم. قربان سرت. شما خوب هستین؟ قربان ما. سلامتی شما. خوش آمدی به وطنت. ممنون.
سلامت باشی. خدا کنه که قدر عزتت شده باشه شده. در وطن خودت. بله راضیم. شما تنها نیستین، اگر ما چیز از دست ما نمیاد اقل میایم صدایتان میرسانیم که یک 4 نفر تجار ما، نهادهای خیریه و حکومت ما بیشتر متوجه شد. اونا متوجه شدن، تشکر میکنم. همه چیز اینجا صحیح است. همه چی رده، همه چی کامله، امکانات کامله. روزی که میرسیم به مرز از شهرداری ایران به این برموشیم انگار بهش رسیده. به خدا. یعنی به این اندازه. به این اندازه من 400 میلیون تومان پول رهن خانه مرا نداده. جواب کرد گفت برو. رفتم دادگاه کلانتری. هیچ دردی ما دوا نشد. آخر بچه‌ام که از مدرسه کشید بیرون انداخت. دیگه گفتم وقتی دختر و پسرم درس نخونن من این کشور چی کنم که اصلا از بهشتم بهتر باشه ایران. به درد من نمیخوره. گفتم من میرم اون پولم مال شما نمیدید دیگه. زور آقا میگه من زور دارم نمیدم بفرم. ماشین گرفتم و مشهد زیارت کردم اومدم مرز. موقع رسیدم شهرداری، از شهرداری نفر 1 تومن هم ازم گرفت 1 میلیون. موقع که از در شهرداری بیرون شدم پرچم افغانستان دیدم. انگار موقع که در امارات رسیدم انگار در بیش رسیدم. آب خنک، غذا، همه چی فراوان. 3 شب ما اومدیم. تعداد فامیل چند نفر؟ 6 نفر. 3 شب ما اومدیم هرات. ان شاء الله که بخیر. عزیزم کدام ولایت؟ دایکندی ما. دایکندی. بله. از بعد کابل بریم. حالا از کابل بریم دیگه. ان شاء الله که ان شاء الله که بخیر به طرف خانه و کاشانه تا هم تو صحیح و سلامت برسین. ان شاء الله. شکر که حداقل اینجا امکانات است. ان شاء الله است. خدا امارات پایدار کنه. خدا نگهدار کنه اینجا باشه. بخیر باشی. خدا کنه که دیگه دم زندگیت هیچ دیگه می نام مهاجرت و ایران خوب باز بخیر. دیگه من آتش رو دستم بذارم من نمونم. بسیار تشکر. بخیر باشه. بسیار زیاد تشکر. از کلتون بسیار زیاد تشکر. بالاخره که رسیدیم به پایان گزارش ویژه امروز ما از ناحیه 12 شهر هرات، از پارک مولانا عبدالرحمن جامی. خدا هیچ کس مهاجر نسازه. یعنی در طول امی 3 هفته که من مصروف تهیه گزارشات پی در پی از بندر اسلام قلعه، از هرات، از بندر میلک یا پل ابریشم در ولایت نیمروز و از کابل از مهاجرین ما اینجا در شهر هرات پیش پارک داشتم، بدون شک همه ما و شما را لاغر ساخته. اما از یک طرف دیگه بسیار زیاد خوش هستیم به خاطر از اینکه وطندارای ما آمدن در وطن خود. 3 وقت یک وقت میخوریم، وطن خود ما را جور میکنیم. ما دیگه همراهی کسی مصاحبه نکنم که 41 سال در ایران گذشتانده، سرش سفید شده، ریشش سفید شده، عکس جوانیش نشان میده که بچی قواره مقبول و بچی اندام زیبا بوده. در اون وقت باز رفته و سرسفید و ریش سفید به وطن برگشته. به هر حال این هم بود آخرین جزئیاتی که من از شهر هرات از این کمپ برای شما داشتم. خوشحال شدم از این که سکتور خصوصی خانهشان آباد بسیار زیاد کمک کردن در پهلوی امین نهادهای خیریه. بنیاد خیریه بیات هم در قسمت کمک‌های داشته، در قسمت بس‌های کلان به خاطر انتقال مهاجرین ما به کابل، به هرات و به جاهای مختلف. در قسمت دیگه در قسمت توزیع مواد غذایی و در قسمت حفر چاه در بندر اسلام قلعه مرز ایران افغانستان اونجا داشتن. یعنی هر کسی که یک بلستم کار کرد، خدمت کرد، دست مهاجرین ما را گرفت، خداوند اجر نصیبشان بکنه. بلند کنید دستایتان، بلند کنید. خداوند اجر نصیبشان بکنه. دیگه خداوند هیچ کس را به خصوص وطندارای ما را مهاجر نسازه. بخیر باشین. گزارشم هم دارم اینجا به پایان میرسه و در آخر میگم یگانه پل ارتباطی بین شما و بنیاد خیریه بیات یک لینکی است که هم در پایین ویدیو قرار دادیم، هم در روی صفحه است برای شما، هم در دسکریپشن ویدیو وجود داره که از اون طریق قابل دسترس است. شما میتونید ارتباط برقرار بکنین. همون لینک www.bayatfoundation.org/donation از طریق ارتباط بگیرین یا تماس برقرار بکنین با بنیاد خیریه بیات. کمی و کاستی را در تمام گزارش ها بخشین، تحت تاثیر وضعیت رفتیم. سوالای ما گشته با بوده باشه به بزرگواریتان معرفه بکنین. خدا حافظ، ایام به کامتان. انشالله که دیگه هیچ وقت مهاجر نشین. دستایتان هم طرف بلند کنید کلتان.